سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به ویدیو امروز اومدیم با ممل قوتشولو مسابقه لبخونی با کاغذهای نوشته شده توسط داشتم امیر خفن. نمیدونید چی نوشته. چی نوشته هیچ اطلاعی هم از اینا نداریم. اینجوری هم میزنیم بعد هندزفری و چیز هدفون رو میذاره تو گوشش هر کی که نوبتشه و اون یکی باید بهش بفهمونه که چی داره میگه. انتخاب شده نیست، یعنی رندوم، مثلا نمیدونیم چی مینه. آقا کاغذ کلا هم میزنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آره سبحان الله الحمدلله. خب کی شروع کنه؟ خب فای اول من هست. جریمه بذاریم براش. بذاریم براش. حالا فعلا من میذارم هدفونو، تو یه دونه بردار به من بفهم. بایسته آهنگو بذارم صدا آخر. اوکی هیچی نمیشم. اومده ای؟ میشنوی چیزی؟ یوتیوبر دوبله نه یوتیوبر گربه روزبه یوتیوبر واقعا نمیدونم چی میگه. یوتیوبر روزبه یوتیوبر یوتیوبر باخت. امتیازش از دست داده دیگه 50 بار. چی بود؟ یوتیوبر. واو نه یوتیوبر. ولی واقعا هیچی نمیشه. واقعا هیچی نمیشیدم. خب نوبت منه. یه امتیاز شما عقبی. 5 تا بپرس، نه 5 تا بگو، نتونستم بگم امتیازش کنسل. 5 بار فرصت داری دیگه. آره خب وایسا آهنگو بذارم. چی نمیشه بلا هیچی نمیشنم. میدونم معلومه چجوری به این بگم. چیه؟ خب عدد در لب خون. سردرد. سردرد 3 بار تا الان گفتیم. سر اولیشه دیگه. خب سرد درد سرزنش سرسخت خیر رو نمیدونستم چجوری بفهمم. یزید تاری نشون بده بهشون دیگه ببینم. والله خدا این که یوتیوبر هست. سرسخت خیلی خوب بود. خب برو بعدی. وایسا چه وضعشه؟ خیلی سخته. عجبا اینا چیا؟ اینا رو اصلا هیچ ربطی به هم ندارن. گرفتاری من از دست امیر. خب الان تو باید برداری به من بگی. آقا من شروعه. وایسا برج بطری برجی برج برج ایفل
برج ایفل. ایفل. یکی من افتادم جلو اینجا امتیاز بیشتره. این دیگه هم میکردی میفهمیدم. نه فقط لبخونیه. آره پانتومین نداریم. ادایی نیست. آره نشون دادی؟ آره نشون اول نشون دادی. بیا داداش. نه دیگه بذار یه جا که آره دیگه اینا نه رو بدونیم. آره آها برج ایفل یه دونه داشتلی درست گفته ولی سخته. خیلی سخته. هدفون میاد تو یه آهنگی که مثلا میذاری فکرت میره تو آهنگه بعد اصلا هدفون میاد تو گوش چون داره میخونه اصلا فکرت میره یه جا دیگه بعد اصلا متوجه نمیشی چی میگه. خب برو بریم. Let's go. دو تا اومد. آهنگ پلیه یا نه هنوز؟ نه هنوز. به دوربین نشون بده بعد خودت باز. من نبینم. چشاتو ببند کثافت. نشون دوربین. خب چیه؟ اینو من الان چجوری بگیم؟ واقعا الان من اینو چجوری به این بگم؟ یا بلفج لاستیک لاس خب لاس وگاس باریکلا یا باش باریکلا تونستم یکیه خیلی تونستم بابا من سلطانم بابا تو این داستانا سلاطین درجه یک نکشیم اونجا مای های اسپاداریم بردم فانتان. خب واسه آهنگ بذارم بریم برای بعدی. آهنگ پلی بایستا. به نظرتون شانس کثیفش چی وقتش ساخته این سری؟ این باز نسبتا آسونه نسبت به بقیهشون. نبی دیدم بخور کن. بانک همین؟ آره آسون بود گفتم آسون بانکو میگی. البته میتونم یه جوری بگم نتونی بگی یا این هم هست بالاخره نه چا بانک. آفرین علی خوشبور. نوکرم من مطلقم نوکرتم. این مال منه این مال توه. به خدا نوکرتم. تو میتونی داش من تو میتونی. آره بذار تو گوشت. بذار تو گوشت و لذت ببر. برو بگی صداش داره میاد بیرون. وای خدا یو الفاس این چی آخه؟ چرا عدد آخه؟ 60 68 68 امیر پارتی بازی کرده. اصلا یه چیزایی آره امیر پارتی بازی کرده. این ما تو شد. آره. دو بسم الله الرحمن الرحیم. خب این برای بعدی. اوه من چیزی بگیم ماله ساعت آره شنی آره آفرین. خودم باورم نمیشه. مخمون رو افتاده نسبت به ویدیو رفت خدایی ما پیشرفت کرده. حالا چالش ادامه بده. چالش ادامه بده ما واقعا اصلا نتونستیم زیادم جواب بدیم ولی خب بازم داشتون سلاطین اول شد و علی خوشبور رو ببینیم سی گذاشت. قاتل آقا چیکار میکنی؟
مثل چاقو تیزی خطرناک قابلمه قاتل باری کلا قوتیل مملکت میتوانی خب قاتل سه قاتل سه رقابت تنگه خیلی تنگه. آره داری مو به مو مسابقه ای. آره بله این خوراکشه. این اصلا این داستان رو خیلی دوست داره. فوتبال این راحت بود. تانتان گفتم نه تریکه گفت یه چه باحال شد اون خب 4 3 داداش بالاخره مونده حالا. باسا بابا باسا تو باید بکنی تو 3 4 5 6 تا دیگه مونده بابا. سرمو بابا این بدت داستانا به بیاد. من نمیخوره بابا. من زنگی دعوایی واقعا بلش واقعا اصلا قاتل یا بکاره نه ببخشید دادگاه اشتباه دادگاه فکر کنم با اون قبلیش بود. چی میگی تو؟ خودت چی میگی تو؟ گاز تار کار داغ داغی داغ داره داغ نداره داره داور داد شبی کسافت دادیار دادگاه داری کله دادیار همه دیگه دادگاه با دادیار میخوره باری کله سخت خدایش نمیشد. من مونده بودم یه دونه به تو 4 یه دونه رقابت خیلی تنگه. بریم مال بعدی پله هرچی آسونه میافته به اینا. تون بهش میگیم نفهم. سینما سپاه سبار سینما چی؟ سینما شبا سینما سپاه سینما سینما میبینم که رقابت خیلی تنگه چسبیدیم در همه خدا ازت نگذاره. بیا خدایش اصلا یه چیزایی نمیشه عجیب اصلا من نمیخوره اینجوری هم قافیه که هیچی هم محل هم نیستن جمله آقا. خب راحت فکر کنم پاس اینم میچسبه دیگه اصلا نمیشنوی. شارژ پاس تایپ تاپ پاس تاخ سه تاس
هانستی هاس نه هاس باریکلا خیلی تنگه برادر تتلو یه زنم البته لابلا پارتی بازی هم داریم میکنیم ما زیاد بیشتر از 3-4 داریم میگیم دیگه. آره بسم الله ربی ادو بالای آهنگو پلی میکنیم میتونی خب 10 تا میدیم بیشتر 6 تا بیشتر چند تا شد 4 5 6 میگم چند تا شد کلا 4 حالا آخرش حساب میکنیم کله پاچه آفرین یا خدایش قشنگ بود خدایش خوب گفت قشنگ گفتی باریکلا 3 تا دونه مونده این 3 تا همه ریز سخته میزنیمش اینجا من ندارم اینه بذار گوش اوی پاره نشه اتفاق بزنیم دنیا دست کیه؟ بلایی بود دنیا دست خوب چیزیه مثل این که فکر میکنم موبیل خودش مرسدس بنز چی؟ نمیتونی دیگه خودش مرسدس پسر مرسدس بنز مرسدس بنز من مرسدس بنز دومین کلمه است مهندس مرسدس بنز باریکلا آفرین برکل خیلی تنگی دوتای آخره خدایش مرسدس بنز سخت بود فهمیدنش منم میگه بنز من چیز بپرسیم میگم میخوای غلطا رو بکنیم 2 تا دیگه 2 تا بیشتر 3 تا 3 تا جا داره جای خطا داریم خطا کنه بعد چون 2 تای آخره کاملا محرمانه هیتر اینتر آفرین نوکرت سخت بود خدایش اینتر چون خودش اینتریه گفتم حتما اینتر رو نوشته هیتر آره اینتر شبیه همه بذار هندز هدفون را گل پسر کاغذ آخر کاغذ مادره آمازون آباژور خیلی نزدیک و خدایی آمازون داری تمام میشه تمام میشه آخریشه یه بار آروم بگو دوبار آروم میگی آمازون زون آماتور باختی در شلی برد آمازون زر خود چیکار کنم الان من زر میگن خب آقا آقا زر نمیگن ر میگن ز اون فهم خونده جدای دیدی تو اون شرایط فهم خونده آره خب آقا این اومد اینجا خب تو بردی دیگه آره دیگه من بردم با فاصله یه دونه ولی خب اگه آمازون به من میافتاد باخته بودی من خیلی قویم آره خیلی قویم دستتو بردار شانس چیه من خیلی قویم دستتو بردار من اصلا با دایی صحبتی ندارم اینجا ببر
آقا دمتون گرم وقت میذارید نگاه میکنید. امیدوارم این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوهای بعد لایک، کامنت، سابسکرایب، حمایت میکنیم. خدا نگهدار شما بباشد. خداحافظ.